سلام، من فریبا رجبی هستم. به آشپزخونه من خوش اومدید. دوستای خوب تو خونه، اون کسایی که من توی اینستاگرام سالهاست فالو میکنن میدونن که من یه نون سفیدی رو درست میکنم و این نون سفید خیلی خوشمزه است. خیلی از دوستان اومدن اول گله گذاری کردن، اول من عکسش رو گذاشتم، بعد از یه دوستان اومدن خیلی گله گذارون کردن وای چرا رسیپی اینو به ما نمیدی. خلاصه من رسیپی این نون رو به صورت نوشته توی بلاگ آپلود کردم برای دوستان، ولی باز دوستان راضی نمیشدن. هی گفتن که ویدیوی این نون سفید رو حتما واسه ما بذار. امروز این بلاگ اختصاص داره به طرز تهیه این نون سفید. این نون سفید ساده ترین نوع نونیه که به صورت لوف تهیه میشه و یک نکته خیلی جالبی در مورد این نون هست. این نون رو بچه کوچولوها عاشقشن، یعنی مامانایی که یا بابایی که بچه کوچولو دارین حتما من توصیه میکنم این نون رو براشون درست کنید. خیلی خوششون میاد چون هم نرمه و همین که یه ذره کوچولو شیرینه و یه کوچولو یه چیزی مابین کیک و نونه، ولی فوق العاده است. واسه صبحونم با مربا و دیگه واسهتون بگم کره و دیگه هر چیزی که خودتون فکر میکنین اگه یه ذره توی توستر بذارین ببرین توستش بکنین بی‌نظیره. پس بریم با هم دیگه این نون خیلی خوشمزه رو درست کنیم. من اول خمیر مایه رو میریزم و بعد نصف لیوان آب ولرم دارم و یک لیوانم شیر گرم و بعد من 45 گرم شکر دارم. یه مقدارش رو به این میزنم چون شکر غذای خمیرمایه هستش. وقتی که یکم شکر داشته باشه غذا داره و زودی به عمل میاد. این رو برای مدت تقریبا 5 تا 10 دقیقه میذارم بدون اینکه تکونش بدم. این درارم گذاشتم روش تا اینکه قشنگ خمیر من پف بکنه. خب 10 دقیقه گذشته و ما میبینیم که یک سری بابلای کوچیک روی این درست شده. ما برای نونمون حدود 4.5 پیمونه آرد نیاز داریم. آردمون رو وقتی که میخوایم پیمونه رو اندازه بکنیم از یه قاشق دیگه استفاده میکنیم و بعد روش رو با چاقو صاف میکنیم. علت این که من با یه قاشق دیگه پیمونم رو پر میکنم این هستش که اگر پیمونم رو بزنم توی آرد مقدار آردم خیلی بیشتر از اون حد مورد نیازم میشه. من با بقیه شکرم رو بهش اضافه میکنم. من آردم رو کم کم اضافه میکنم. دوستان یه نکته رو در مورد آرد بهتون بگم، همه آرد رو یک جا اضافه نکنید، یه مقدارش رو نگه دارید، چون عموما آرد یه چیزی هستش که یکم بالا پایین داره، هیچ وقت نمیتونه دقیق باشه چون آردا با هم دیگه فرق میکنن. بسته به نوع آردی که استفاده میکنین همیشه 50 گرم بالا 50 گرم پایینه اون مقداری رو که توی اون رسیپی بهتون داده رو در نظر بگیرید. یک قاشق چایخوری هم نمک دارم بهش اضافه میکنم. همونطوری که بهتون گفتم مقدار آرد یه نکته خیلی اساسی هستش توی کلا نونپزی. بعضی از آردها خشک‌ترن پس بنابراین آب بیشتری جذب میکنن. بعضی از آردها هم چون رطوبت خودشون کلا زیادتره آب کمتری جذب میکنن. حالا 45 گرم کره آب شده رو بهش اضافه میکنم و خوب مخلوطش میکنم تا خمیرم به صورت یک دست در بیاد. وقتی که موادم با یه حد زیادی با هم دیگه مخلوط شدن دیگه از دستم برای ورز دادن خمیرم استفاده میکنم. همونطور که میبینین اصلا نون درست کردن کثیف کاری نداره. همه موادم تو یه دونه کاسه با هم دیگه مخلوط میشن. خمیر من یه ذره هنوز به دست میچسبه، یه کم دیگه من بهش آرد اضافه میکنم. وقتی که آردم رو اضافه کردم کم کم ماساژش میدم تا تمام اون آردی رو که اضافه کردم به خوردش بره. وقتی که مخلوط کردن خمیرم تموم شد خمیرم رو روی سطح کارم قرار میدم و شروع به ورز دادنش میکنم. حدود 5 دقیقه خمیرم رو ورز میدم. اولش خمیرم یه شکل نامنظمی داره و یه کوچولو هم ممکنه به دستم بچسبه.
یکم دستم رو آردی میکنم. یه روش دیگه هم برای ورز دادن به این شکل هست. هر روشی رو که باهاش راحتیم همون روش رو انجام بدیم. حدود 5 دقیقه خمیرم رو ورز میدم. این کار رو با ماشینم میتونین انجام بدیم. با ماشین حدود 3 دقیقه. کف ظرفم رو چرب میکنم و نونم هم کامل با دستم چربش میکنم. و بعد روش رو میپوشونم و میذارم تا 2 ساعت توی دمای اتاق تا خمیر من 2 برابر بشه. بعد از حدود 2 ساعت که حجم خمیرم 2 برابر شده، پف اون رو با دستم میخوابونم و اون رو به شکل اولیه‌اش درش میارم. بعد اون رو دوباره توی ظرفش میذارم، روش رو میپوشونم تا برای بار دوم خمیرم به عمل بیاد. بعد از اینکه حجم خمیر برای بار دوم 2 برابر شد، پفش رو میگیرم و اون رو روی میز کارم کمی ورز میدم تا به شکل توپ درش بیارم. در این مرحله خمیرم رو با یک کاتر از وسط نصف میکنم و کنار میذارم. روی سطح میزم و کمی آرد میپاشم تا خمیرم به میزم نچسبه. خمیرم رو دوباره پهنش میکنم و مثل یک پاکت نامه اون رو 3 تا میزنم. و اطرافش رو هم کمی با انگشتم فشار میدم و جمعش میکنم. کف ظرفم رو خوب چرب میکنم و بعد مقداری آرد به کف ظرفم اضافه میکنم تا به صورت نچسب بر بیاد و خمیرم به ظرفم نچسبه. برای اون یکی ظرفم هم همین کار رو انجام میدم. دوستان خوبم، من وقتی که خمیرامو توی قالب هم گذاشتم روشون رو با یه دونه پارچه میپوشونم و اجازه میدم حدود 20 دقیقه تا نیم ساعت توی دمای طبیعی اتاق حدود 25% به حجمشون بیاد و اضافه بشه. اگر خیلی پف بکنه این باعث میشه که دیگه توی خمیر شما جایی برای بزرگ شدن نداشته باشه. دوستان عزیزم 20 دقیقه من شده و امتحان نون این هستش که من با انگشتم اینو فشار میدم و وقتی به حالت اولیه‌اش برمیگرده یعنی این که نون من آماده است. روی نونم با یه دونه تخم مرغ که با یه قاشق غذاخوری آب قاطی کردم و یه کمی هم بهش نمک زدم دارم روشو برس میکشم. روی کنجت میریزم و در آخر با یه دونه چاقو 2-3 تا خط روی خمیرم میندازم. این باعث میشه که خمیر من قشنگ هوا بکشه و درست بکنم. فرمون روی 420 درجه فارنهایت یا 215 درجه سانتیگراد تنظیمش کردم و برای مدت 10 دقیقه اول نونامو توی این حرارت میپزم و بعد حرارت فرمو کم میکنم روی 375 درجه فارنهایت. من بعد از اینکه نونم آماده شد اون رو به مدت 1 ساعت بهش دست نمیزنم و اجازه میدم که کاملا خنک بشه، چون نون داغ رو نمیشه برش داد. نون من آماده برش هست و من اون رو با چاقوی لبه‌دار ورقه برش میزنم. همونطوری که قبلا هم گفتم میتونیم این نون رو با هر چی که دلمون میخواد مثل مربا، خامه و یا پنیر سروش کنیم و از خوردنش حسابی لذت ببریم. من نونم رو با خامه و مارمالاد آلبالویی که خودم درست کردم میخورم. دوستای عزیز فارسی زبونم، یادتون نره که کانال یوتیوب منو سابسکرایب کنین و ویدیوها رو اگر دوست داشتین برای دوستاتون بفرستین. لایک و کامنت هم فراموش نشه.